هر حال من فکر میکنم شما این تحرکی که خودتون با هزینه خودتون به فکر خودتون تا به حال به اینجا رسوندید، این رو باید سرمایه شرایط جدید قرار بدیم و کشور رو به صورت دانایی محور پیش ببریم. ما در سند چشمنداز توسعه کشور رو دانایی محور خواستیم، این روش کار کردیم خیلی تا اینکه به این تعبیر رسیدیم و امضا شد و الان ابلاغ شده. منتها متاسفانه موقعی ابلاغ شد و به دست کسی باید اجرا می شد که او ضد این چیزا بود و همین وضعی که شما میگید در دانشگاه ها و در جاهای دیگه پدید آمد، یک تحجری به جای باز کردن فضا خلق کردند. استاد آزاده روشن فکر رو حذف میکردن برای اینکه استاد شعاری رو جای او بیارند. خب این با دانش سازگار نیست، با توسعه علمی سازگار نیست. اصلا علم در فضای آزاد روش میکنه، در فضای خفقان زده نمیشه عالم شد. تحجر و عقب افتادگی که از تعصب‌های کور جامعه رو میگیره بزرگترین مانع خیزش علمی کشوره. دانشمند نمیتونه تو فضای آلوده به تحجر و استبداد و زورگویی و تحمیلی عقلش به فکرش و نیروی ابتکار و اختراعش رو خوب استفاده بکنه. این واقعیت کاملا در مبانی دینی ما هست. شما اونایی که الان بیشتر روایت میخونن و حرف میزنن و اینا این تفکر رو چون ندارن میرن روایت های تحجرآمیز رو بیشتر برای مردم میخونن توی تریبون ها. اگر اون روایت های دیگر رو بخونن میفهمن، مردم میفهمن چی بوده اسلام و چجوری بوده. در جلسه رسمی دولت در مقابل حضرت علی، اون شخصیت بزرگ، افراد زندیق می آمدن تو مجلس شرکت می کردن در مقابل همه مردم دوستان اینها کفر می گفتند و حرفایی می زدن که متعصبین را عصبانی می کرد، گاهی کتک کاری می کردند، به بدگویی می رسید. این چطور میشه اینطوری؟ حالا یه کلمه یه کسی تو دانشگاه میگه، یه جمله میگه، او باید اخراجم بشه، دانشجو ستاره دار بشه. تو جلسه رسمی حکومتی است، از تعالی سخنگوی اونجاست. شما بخونید کتابایی که در این زمینه هست ببینید چه حوادثی اتفاق میافتاده. در یک جا چون اهانت شد به حضرت علی، اصحابی که نشسته بودن طرف رو خواستن کتک بزنن، حضرت علی فرمود ولش کنید، این چه وضعیه؟ انما سبون به سب و افوانن زن. او یه فحش داده، حتی اکثرش این یه فحش بش بدید، نه اینکه بهتر است این که ببخشیدش، بگذارید حرفش رو بزنه. خب جواب داره، جوابشو میدیم. در این چنین فضایی ما میتونیم تفکرها، استعدادها خودشون نشون بده. اینم در فضای مردمی خواهد بود، فضایی که حاکم بالا سرش نباشه و حراستها دستها رو نبندن، افراد رو ممنوع الورود نکنن و از این چیزایی که الان هست که میبینیم اینا منافع